بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستان، ما در برنامه گذشته یک موضوع را آغاز کرده بودیم که او را انشاءالله خدمت شما تقدیم و عرض میکنیم. موضوع ازی بود که معجزات پیغمبران از دیدگاه عقل و از دیدگاه عرف چگونه هست و آیا از دیدگاه عقل او ممکن هست یا خیر. معجزات پیغمبران از دیدگاه عرف و از دیدگاه عقل. نمونهش خدمت شما عرض کردیم که یکی از معجزاتی که از پیامبر صلی الله علیه وسلم صادر شده بود معجزه اسراء و معراج بود. آیا این معجزه از دیدگاه عقل و از دیدگاه عرف ممکن است یا محال هست؟ این بحث ما در برنامه گذشته کمی توضیح دادیم و امروز را بیشتر توضیح میدیم. خیلی چیزهاست که در عرف و عادت ناممکن هست ولی از دیدگاه عقل ممکن هست. بحث دیست که خداوند در مخلوقاتش اسباب را آفریده است یا قوانین را وضع کرده است در مخلوقش که هر مخلوقش به اساس این قانون چی میکند؟ حرکت میکند. این قانون حرکت میکند. مثلا یک نمونهش خدمت شما بگم که موضوع بیشتر شود، واضح شود. ما انسان ها یا حتی زنده جان ها دو چشم داریم. انسان دو چشم دارد، حیوانات هم دو چشم دارد. حیوانات، پرنده ها. چشم قانونش چیست؟ قانونش دیدن هست. توسط چشم ما میبینیم، مسافات دور نزدیک میبینیم، رنگ ها را میبینیم، انسان ها را میبینیم، چهاربر خود را میبینیم. این قانون چشم هست یا قانون دید هست. مخلوق دیگر را که خداوند در وجود ما آفریده است، یک عضو دیگر او را گوش میگویند. توسط گوش میشنویم، صداها را میشنویم. توسط گوش صداها را میشنویم. عضو دیگری که در وجود ما هست زبان است. توسط زبان ما صحبت میکنیم. توسط زبان صحبت میکنیم. و عضو کلانترش چی است؟ دهن هست. توسط دهن، در دهن ما زبان است، دندان ها است. همین دهن است که ما توسط از غذا میخوریم. آب می نوشیم. آب می نوشیم، غذا میخوریم و صحبت میکنیم. این چیز، این قانون است که خداوند در همین عضو بدن ما آفریده است. بینی هست. توسط بینی ما چی میکنیم؟ هوا را تنفس میکنیم. یا بوها را ما بو میکنیم. بوهای مختلف بو میکنیم. این بوی خوب است، این بوی بد است. این بوی عطر است، این بوی مثلا کثافات است. توسط بینی هست. این قوانین خداوند در اعضای ما آفریده است. این قوانین. بعضی مردم از همین نعمت ها محروم هستند. یک کسی است او را ما کور میگوییم. کور یعنی نابینا. در زبان عربی او را اعما میگویند یا کفیف میگویند. کور کسی است که نمیبیند. خداوند از او امین نعمت دید گرفته است. یک کسی دیگر است او را ما کر میگوییم. کر به این معنی است که خداوند از این انسان کر نعمت شنیدن گرفته است. در پهلویت نشسته است، صحبت میکنی، سر و صداهای خیلی بلند است، ولی بیچاره انسان کر چی است؟ هیچ چیز نمیشنود. و یک شخص دیگر است او را ما گنگ میگوییم. گنگه یا گنگ. گنگ کیست؟ او است که صحبت کرده نمیتواند. چی میگوید؟ او را زبان اشاره میگویند. توسط اشاره دست ها و اعضای بدن چی میکند؟ با هم صحبت میشوند. این انسان ها است که ببینن، یعنی خدا این قوانین در وجود ما آفریده است.
دیدن توسط چشم، شنیدن توسط گوش و صحبت کردن توسط زبان و بو را بو کردن توسط بینی یا تنفس کردن هوا هم توسط بینی. این قوانین خداوند گذاشته است در وجود ما. ولی خداوند میتواند که این قوانین از بعض اشخاص بگیرد. یک شخص کر است، گوش دارد، هر چیز دارد، ولی خداوند همین توانایی را از این انسان گرفته است که او کر شده است. شخص دیگر دهن دارد، در دهنش دندان ها است، در دهنش زبان هست، ولی صحبت کرده نمیتواند. این را گنگ میگویند، گنگ یا گنگه. پس خداوند این قانون از این شخص گرفته است. این یک نمونهش بود که خداوند همین دو انسانه که هر دو شاید دو برادر باشند، یک برادر خوب میشنود دیگهش کر هست، یک برادر خوب میبینه دیگهش کور هست، یک برادر خوب صحبت میکنه دیگهش گنگ هست. پس قوانین شد. این انسان از این قانون بهره‌مند است و این انسان از این قانون محروم هست. پس خداوند است که در مخلوقش قوانین وضع میکند و خداوند است که از مخلوقش این قوانین بلند میکند، دور میکند، لغو میکند. این قانون در این چیز است و باید در این وقت از او لغو شود. ما در رابطه به چی صحبت میکنیم دوستا؟ در رابطه به معجزات پیغمبرا. خداوند چیزهایی را که در مخلوقش آفریده است، قوانین، او را توسط معجزه این قوانین لغو میکند تا معجزه شود که دیگر انسان این کار کرده نمیتواند. ما در رابطه به معجزه اسراء و معراج صحبت کردیم دوستان. مسافات را که رسول صلی الله علیه وسلم در حادثه اسراء و معراج، یعنی رسول صلی الله علیه وسلم در حادثه یا در واقع اسراء و معراج دو سفر داشت. یکی را سفر زمینی میگویند که از مکه تا بیت المقدس بود، یعنی از نگاه عرف و عادت این مسافت تقریبا 1 ماه در بر میگرفت که مردم از مکه به شام یا بیت المقدس سفر میکردند. ولی رسول صلی الله علیه وسلم این مسافت در یک بخش از شب انجام داد. در یک بخش، یعنی بسیار یک مدت کوتاهی بود. توسط براق با معیت جبریل علیه السلام حرکت میکند و مثل که در وصف براق آمده است که تضع حافرها على مد البصر، یعنی همون قدمی که میگذاشت به اندازه مد بصر بود. مثلا دید شما تا کجا میرسد؟ تا فلانی مسافه رو میرسد. این یک قدم براق بود. یک حیوان است که پیامبران توسط از او چی میشوند؟ از یک جای به جای دیگه انتقال پیدا میکنند. مثل که پیامبر صلی الله علیه و آله این کار از صورت گرفت. این سفر زمینی بود. وقتی که به بیت المقدس رسید، از اونجا سفر آسمانی آغاز می شود. رسول صلی الله علیه و آله عروج می کند از زمین به طرف آسمان. این مسافه دیگه تحدیدش خیلی مشکل است که مسافه بین زمین و آسمان چند میلیون کیلومتر هست. این را تا بالی کسی تحدید نکرده است. ولی رسول صلی الله علیه وسلم این مسافه را از زمین تا آسمان و آسمان اول 2 3 4 5 6 بعد از او بیت المعمور است، بعد از او سدرة المنتهی است، بعد از او ملاقات با پروردگار است. این سفر صورت گرفت. در آسمان اول با آدم علیه السلام ملاقات کرد تا آسمان آخر. در هر آسمان یک پیغمبری بود که رسول صلی الله علیه و آله با اونها سلام داد، اونها برشان خوش آمد گفتن و بعد از پیغمبر صلی الله علیه و آله با معیت جبریل علیه السلام با آسمان 2 3 و تا آخر رفت. و از اونجا خداوند برش تحفه چی را داد؟ نماز داد. نماز خداوند برای پیغمبرش به شکل تحفه و هدیه تقدیم نمود. بعد از او مثل که در روایت آمده است پیغمبر صلی الله علیه و آله بهشت دید و دوزخ دید، در اونجا اهل بهشت دید و دوزخی ها را دید و بعد از او دوباره آمد به کجا؟ به زمین پایین شد، بیت المقدس توسط براق باز سوار شد
به مکه برگشتند. این سفر طولانی در یک بخش شب انجام شده است، در کل شب نه. حال سوال در اینجاست که چگونه این کار صورت گرفت؟ این کار از دیدگاه عرف ناممکن بود. مثلا یک شخص به این سرعت بدون اسباب حرکت بکند، ولی از نگاه عقل ممکن هست. به این معنی است که خداوند این دوری را در این مساحات انداخته است، ولی می تواند که این دوری را توسط اسبابی که خداوند فراهم می سازد او را کوتاه بسازد این مسافات. مثل که در برنامه گذشته خدمت شما عرض کردیم، امروز یک شخصی که توسط هواپیما از قاره آسیا به قاره افریقا می رود، اروپا می رود، یا مثلا به امریکا می رود، از کشور چین به امریکا، از کشور مثلا روسیه به اروپا می رود، این مسافه مختلفی هست. یک هواپیماست که شما را در 12 ساعت می رساند، هواپیمای دیگری که سریعتر است شاید شما را در 6 ساعت برساند. این را سرعت می گویند، سرعت. پس خداوند متعال این اسباب در مخلوقش آفریده هست. با این سرعت ها خداوند این مسافات خیلی دور و دراز را برای پیامبرش کوتاه می سازد و آنچنان به سرعت رسول صلی الله علیه و سلم حرکت می کند که هیچ نفهمد که این مسافت چقدر بود، که همه این سرعت در یک شب، در یک بخشی از شب انجام گرفت و صورت گرفت. و یک نقطه قابل یادآوری است که رسول صلی الله علیه و سلم در شب اسراء و معراج در بیداری معجزه صورت گرفته، نه در خواب. بعضی مردم میگوید که خواب بود. اگر خواب باشد و معجزه نیست، هر کس خواب میبیند که با آسمان میرود، پایین میاد، بالا میرود، او معجزه شده نمیتواند. ولی این در بیداری بود که از رسول صلی الله علیه و سلم صادر شده بود. پس معجزه اسراء و معراج از نگاه عقل و منطق قابل قبول هست و ولو که در عرف و عادت ناممکن یا محال هست. از جمله مواردی که از نگاه عقل ناممکن بود بلکه در عادت و عرف مردم محال است، همین حادثه اسراء و معراج بود. و علمای کلام در تبیین اعتقادات میان محال عقلی و عرفی فرق قائل شدند که آنچه در مورد بحر نیل اتفاق افتاد از این دستت بود که خداوند متعال می فرماید فلما تراءى الجمعان قال اصحاب موسی انا لمدرکون، یعنی هنگامی که هر دو گروه یکدیگر را دیدن، یاران موسی گفتند ما در چنگال فرعونیان گرفتار می گردیم و هلاک می شویم. و در آن حال فرعون از پشت سر هجوم می آورد و در پیشاپیش قوم موسی دریای نیل بود. خداوند موضع درست موسی را این گونه بیان میکند قال کلا ان معی ربی سیهدین، یعنی موسی علیه السلام گفت چنین نیست، پروردگار من با من هست، قطعا به دست دشمن نمی سپارد و به راه نجات راهنمودم خواهد کرد. خداوند متعال یعنی اینها را، این اسباب برشان مهیا ساخت. حال سوال در اینجاست، در عقب موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام فرعون هست با لشکرش، میخوان که موسی علیه السلام و قومش را دستگیر کنند و اونها را از بین ببرند. اینها در پیش رو هستند، در جای رسیدن که او را دریای نیل میگویند. دریای نیل یعنی آب است. وقتی که در آب انسان پرتاب شد او غرق می شود، وقتی که غرق شد از بین می رود. به می خاطر قوم موسی علیه السلام چی گفت که انا لمدرکون فلما تراءى الجمعان قال اصحاب موسی انا لمدرکون، خلاص رسیدن ما را دستگیر میکنن و اگر در آب پرتاب شویم غرق می شویم. در اینجاست که موسی علیه السلام میگوید که قال کلا ان معی ربی سیهدینی، تو فکر نکنین خداوند با ماست. در اینجاست که خداوند متعال دیگر قوانین اسباب لغو میکنه. برای کی؟ برای موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام. اما بود که میگوید عصایت بزن در دریای نیل، میگه بود که دریای نیل دو شق شد، آن آبی که مایع بود او استاد میشود و در بین دریا راه ایجاد میشود. همون بود که موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام در این خشکه حرکت میکنند. طرف راستشان هم آب است، طرف چپشان هم آب است، همانند کوه.
استاد هست، ولی موسی علیه السلام با قومش حرکت میکند تا که به او ساحه طرف دیگری دریای نیل میرسد. فرعون هم چی میکند؟ در عقبشان حرکت میکنند. اما بود که امر خدا آمد که دوباره آب باید با هم وصل شود. این دو آبی که استاد شده بود به خاطر نجات موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام باید برای فرعون و ملأ فرعون و لشکریان فرعون ایش شود، این قانون دوباره برگردد به حالت اصلیش. برای موسی علیه السلام و قومش این قانون لغو شد، قانون غرق شدن در آب و هلاک شدن انسان در نتیجه غرق شدن، این قانون لغو شد برشان. ولی برای فرعون و لشکر فرعون این قانون دوباره برگشت. این قانون دوباره برای فرعون برگشت، اما بود که خداوند فرعون را و قوم و لشکرش را در دریای نیل غرق ساختند. ببینید دوستای عزیز، این معجزه بود. معجزه کی بود؟ معجزه موسی علیه السلام بود. معجزه موسی علیه السلام که قوانین خدا برش توقف داد. ای آب تو دیگه باید غرق نکنی موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام. ای آب تو باید فرعون غرق بکنی، قوم لشکریان فرعون باید غرق بکنی. پس قانون از در یک لحظه لغو می شود و در یک لحظه دوباره بر می گردد به حالت طبیعیش. این معجزه است دوستان. از نگاه عقل ممکن هست، ولو که از دیدگاه عرف ناممکن باشد، محال باشد. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه خداوند این سیستم در مخلوقش آفریده است که بعضی اوقات این قوانین باید لغو شود، باید از بین برود، به خاطر اسباب معینه، به خاطر ظروف یا یک ظرف خاصه این قوانین لغو می شود. مثل که در معجزات پیامبران شده است، این قوانین لغو شده است. این قوانین لغو شده است. پس خداوند متعال آب را به صورت مایع آفریده است، اما در آن لحظه با قدرت خویش آن را منجمد کرد. یعنی همین آبی که مایع هست و انسان غرق میکند، ولی به خاطر نجات موسی علیه السلام و قوم موسی علیه السلام او را چی میکند؟ او را منجمد میسازد و تا که این پیغمبر بزرگوار خداوند از این خطر چی شود؟ در امن باشد، در امن باشد. پس خداوند است که قوانین را در بعض مخلوقش آفریده هست، پس همون خداوند است که این قوانین از این مخلوقش لغو میکند. وقتی که لغو کرد، این است که او را ما معجزات میگوییم. پس معجزه اسراء و معراج از نگاه عرف و عادت محال هست و از دیدگاه عقل و دین و منطق چی است؟ ممکن هست. این بود به شکل مختصر دوستان عزیز موضوع محال عرفی و عادتی و محال عقلی و کلامی. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.